سلام بچه ها، خوش اومدید به این ویدیو. یکی از دوستان سوال پرسید من کندوم رفته جفتگیری اومده توی دوگاب مونده و پیشرفتی نداره. بچه ها، دو تا مسئله وجود داره توی این قضیه. یکی این که خوب ملکه جفت نرفته و جفتگیری نکرده. دوم این قضیه اینه که شهر منطقه کم شد. این دوتا مسئله هست. حالا بازم یکی از دوستان زنبور اومد اذیت میکنه. یکی از دوستان اومد پرسید، گفت چرا بعضی از سلول های من ملکم رفته جفتگیری برگشته، بعضی از این سلول های من 2 تا تخم روز داره. ببین این عادیه، چون یکم فکر میکنم عادیه. اگه خیلی زیاد باشه این یه مسئله ای میشه و باید بررسی بکنیم. ولی توی بعضی از این شانه ها، بعضی خونه ها ملکه احتمال داره که 2 تا تخم روز بذاره. همین، چیز خاصی دیگه نیست. فقط گفتم نگران این موضوع نباشید که بعضی از سلول ها 2 تا تخم روز داره. زنبور توی 2 قاب مونده و تخم روز انجام نمیده. اگه میتونید آب شربت بهش بدید و تامین بکنید نیازشون. مرسی بچه ها، دمتون گرم بابت حمایتتون، بابت اینکه کانال رو نگه داشتید. و بازم هنوزم که میگم اینه که بچه ها، من ممکنه بعضی وقتا یه اشتباهی بکنم، بعضی وقتا ویدیوم مناسب نباشه، یعنی کامل ترم نباشه. ازتون میخوام اگه میتونید توی کامنت ها بنویسید و ویدیو رو کامل کنید. کسایی که میان این ویدیو رو میبینن کامنت ها رو میخونن و با هم دیگه این ویدیو رو کامل میکنیم با کمک شما. دمتون گرم، مرسی که هستید. سابسکرایب و لایک ویدیو فراموش نشه و این ویدیو رو برای دوستاتون بفرستید. مرسی که هستید. تا ویدیو بعدی.